سلام خانم. قبادخان از سر شب سراغ شما رو میگرفتن. کجاست؟ تو اتاق کارشون هستن. حرف دیگه ای هست؟ نه خانم. پس برو به کارات برس. چشم خانم. ایده خوبیه. تا اونجا که یادمه برادر مرحومم هم من قبل فوتش فکرایی کرده بود برای ساخت و ساز زمینای اطراف کلوب، اما برای ساختن هتل و کازینو و کاباره گمان نکنم برنامه‌ای داشته. جسارت سرکار خانم. اتفاقا اصل این ایده متعلق به خودمون مرحومه. خیلی دلش میخواست که مجموعه تجارت‌های سودآور رو توی دم و دستگاهش داشته باشه. من که حرفی ندارم. رضایت شیرین شرطه. اونم کو شیرین. گیریم که شما مثل ما ازش بیخبر. قبول.
الان که دیگه نقل این حرفا نیست. شما به عنوان عمه و قیم شیرین میتونین پای سند امضا کنین دیگه. دارم فکر میکنم مگه تو اون متارکه هول با دخترموت تعجیل نکرده بودی الان در مقام شوهر و قیم شیرین نیازی به مجوز من نداشتی؟ قبلا مکرر درباره این موضوع صحبت کردیم عمه جان. گفتگو در باب این موضوع هم بمونه برای بعد. خستم قباد جان، باید یک کمی استراحت کنم. اما با همه این اوصاف فکر میکنم هنوزم آدم خوش شانسی هستی. چطور؟ با خبر هستم بزرگ آقا تصمیم به تغییر وصیت‌نامه‌اش داشت. شاید اگه 1-2 روز بیشتر زنده میموند تو تنظیم جدید وصیت‌نامه یه پاپاسی هم برات نمیذاشت. شبت بخیر. غلط نکنم کار این وکیل صدق میگه. باید یه گوشمالی درست حسابی بهش کرد. لازم نیست. غلطی نمیتونه بکنم. باید رو کاغذ ملاک. گمونم اگه یه اتفاقی برای این ورور جادو بیفته بره و همون جایی که برادرش رفت کارامون آسون تر پیش بره. های نصرت، دوباره داری میزنی جاده خاکی ها. من هیچ دل خوش از این تیر و طایفه دیوان سالار ندارم، ولی راضی نیستم آسیبی بهشون برسه. در مورد بزرگ آقام راضی نبودم اگه اصرار تو نبود. میخوام هم شهدت باشه. روز بخیر قربان. بخیر، چه خبر؟ قربان از منزل دیوان سالار متصلا تماس میگیرن که فرد دستگیر شده آیا رد و نشونی از دختر بزرگ آقا داده یا نه. به اونا چه ربطی داره؟ این دفعه اگه زنگ زدن حواله‌شون بده به سرهنگ تا من تکلیفمو با این پسری بزمجه روشن کنم. چشم قربان. حیفتونی؟ خدا وکیلی حیفتونی؟ یه جوون لوتی داشمشتی مثل تو خودشو به خاطر یه بچه ارباب تیتیش مامانی اینجوری نفله کنه. پسر تو اصالت داری، تو جوب پس انداختنت، از ساقه زدی بیرون، تو گوده عرباقت کشیدی، مشتی تو کجا و اینا کجا؟ به خاطر کی داری کتک میخوری؟ به خاطر همون آدمایی که از خوردن خون تو و امثال تو دارن پروار میشن؟ آبروی هرچی بچه پایینه بردی. یه بار دیگه ازت میپرسم، تو اون خونه چی کار میکردی؟ چرا اونجا؟ گفتم الله وقته کی بود، تو مله خونه میگشتم که دست شما فرار کنم که همش تلکی کنم که نشد. دختر خلو چه در رفت. قبل اینکه در بری کجا بودی؟ بعد دارو مجمی همونجا بودم دیگه. مستقیم رفت اونجا. چجوری اون خونه رو پیدا کردی؟ بالا یه مدت خونه رو زیر نظر داشتم، فهمیدم صاحبش دام سفر. من گفتیم بریم اونجا دیگه، چند وقت نیست. دروغ میگی از راست قشنگ‌تر. بابا دروغم چیه؟ هرچی خواستی دارم میگم دیگه. شما بگو من چی بگم، من همونو میگم. من میگم برات سر بزرگ این واویلا هنوز زیر لافه. لابد شروانی هم نمیشناسی؟ نه والا کیه؟ شروانی همونیه که چند شب پیش 3 تا از آدماشو زدی کشتی. بابا کشتی چیه؟ جناب سروان شوخیتون گرفته بابا؟ حالا یه خوردم شوخی کنیم با هم دیگه، همش که نباید کتک بخوری که. با کارت جعلی مأمور شهربانی یه مادر مرده ای رو میگیری وسط خیابون، تو روز روشن خفتش میکنی و ماشینشو بلند میکنی و میری. همون شب ماشین دم در خونه ای که اون 3 نفر رو کشتی پیدا میشه. این یعنی چی؟ خب این یعنی که من باید مغز خر خورده باشم، برم با ماشین دزدی آدم بکشم، بعد ماشین رو بذارم اونجا تا اون ور شهر پیاده گز کنم. باریکلا. این یعنی این که تو تنها نبودی، با هم دستات با ماشین از اونجا زدی بیرون. آقا کدوم هم دست؟
من نیم ساعت بعد اینکه ماشین رو از صاحبش گرفتم حوالی میدون حسن آباد گذاشتمش اونجا. گفتم مواد گیر نیفتم دیگه. میدونی چی میگم؟ بعدم دیگه حالا هر کی برداشته هر کاری باش کرده به من چه ربطی داره؟ مگه من مسئولشم؟ آبارکلا. پس اعتراف میکنی که ماشینو بلند کردی؟ بله. دارومی. بله قربان. اعتراف کرد. بله قربان. حالا به من بگو ببینم با چه انگیزه اون ماشینو بلند کردین؟ انگیزش نمیتونم جلوی بگم. چرا؟ یه ذره حساس و احساسی داستان. ای وای. دارومی. بله قربان. برو واسه خودت. بله قربان. من خوابیدم. تو رو کن. تو این گوشم بگو. ببین نوکرت ما با یه دختر ننه با پولدار قرار داشتیم. گفتیم حالا داریم ملاقاتش کنیم. بعد یه ماشین مدل بالا هم برداریم که بیشتر تحویلمون بگیره. آبارکلا. والله همین بود جواب. آره دیگه. خب حالا این دختر ننه پولدار بالاخره یه آدرسی تلفنی نشونی چیزی داره دیگه. چرا دیگه داره دیگه. چرا داره. آقا نداره. دختر امروزی که آدرس نمیده ما یکی دو دفعه بیشتر ندیدیمش. الان اینجوری شده؟ بله. پس این کارت جعلی مأمور شهربانی و این نامه شهرداری که برای استخدام توی اون دیوونه خونه گرفتی اینا کار کی بوده؟ اینم کار اون دختر ننه بابا پولدار بوده؟ نه. از چی؟ بیا نباشه کار خودمونه. بابا 5 طلا خوشم اومد ازت. حالا میخوام برات یه سیگار روشن کنم. دست درست سیگاری نیستم. چرا؟ تو که همه کار داری میکنی. اینم تجربه کن دیگه. دختر بلند میکنی، تو روز روشن آدم خفت میکنی، ماشین میدوزی، حالا سیگاره شد اخی. چیز دیگه هم میخوای هستا؟ ها؟ بیا بابا. بکش. یکی دیگه راحت باش. مرد تیکه داری منو خر میکنی؟ آره؟ دارومی. بله قربان. جام. دارومی. بله قربان. رفت. جان. با عنایت به مودت حسنه میان آن مقام محترم و خاندان دیوان سالار تقاضا می شود جهت متنبه نمودن این مأمور گستاخ و بی‌نزاکت اشد اهتمام را بفرمایید. ارادتمند بلقیس دیوان سالار. اینقدی هست که من مریض خونه رو بده دستتون در نکنه. اگه وقت بیشتر خواستی بگو. چشم آقا. برو ولی سر کن زودتر بگو. خدا از بزرگیارتون نکن. چطوره شهرزاد خانم؟
چیزی شده خانم؟ خفه میشی، دهنتو میبندی، سر و پا گوش میشی، یک کلام نمیگی. امر میکنم بهت تا آخر همین هفته، نه یک روز بیشتر، جلو پلاستو جمع میکنی، شرتو گم میکنی از این امارت. چرا خانم؟ خفه خون. چرا گورتو گم میکنی که نه انگار وجود نحست بوده تو این دنیا، انگار آب که بخار میشه. بدبخت بی اصل و نسب. میری این تخم مولت هم سر به نیست میکنی. به روح بزرگ آقا، اگه حتی خیال کردی این طولتو علم میکنی که برادرزاده ساده لوح منو بندازی تو هرچل، شریک مال و منال دیوان سالار بشی که خواب پنبه دونه است، زندگی تو جهنم میکنم. چی حرفیست؟ حیف گوش منه با صدای تو و امثال تو خسته شه. از اولش هم میدونستم داری مارمولک بازی در میاری. زودتر از این حرفا باید شرطو کم میکردم، پیش از اینکه عقوق در بیاد و بخواد رسوایی بار بیاری. حالا مگه نری و نشه اونی که من میگم؟ خدا شاهد، چنان بلایی سرت بیارم یه مرغ تو آسمون نمونه به حالت گریه کنه. خودتو تخم مولت ته چاه ته شهر، جایی که عرب نی بندازه. روشنه؟ فقط سر تکون میدی. واسه این چی شد؟ بی حرف و حدیث و حاشیه و توضیح، جلو پلاست جمع، گورت گم، پشت سرت هم نگاه بی نگاه. این پول اونقدر هست کفاف خرجتو بده تا چند وقت. بگیرش. تو گوشت رفته حرفایی که زدم؟ فهمیدی؟ نفهمیدی. من میگم کجا میری؟ اصلا به امان میگم ببرتت یه جایی نتونی خیال خام کنی، چون از اون چشایی دریدت معلومه داری خیال خام میبافی. اما چرا خانم؟ برای اینکه باید بری پیش یه قابلی خونسات این کثافتتو پاک کنه. گناه من چیه؟ گناه تو اینه که پاتو از گلیم درازتر کردی، حد تو نفهمیدی. صبح علب طلوع آماده باش، به راننده میگم بیاد عقبت. خانم خیلی چیزا هست درباره عقوبات آقا نصرت شما نمیدونید، به مهلت بدید. عقوبات این کسی نیست که شما فکر میکنید. خفه خونه مرگ بگیر. این شگرد شما گدا گشناست، تا میافتین تو هرچل شروع میکنین دروغ دقل و جل کردن. خیال محال اگه رازی بوده میدونستی نگفتی، لایق خوراک سگی. اگرم داری دروغ دقل میبافی، همونی که من میگم، تا آخر هفته میفرستمت یه قبرستونی. بعد از اون اگه باز خواستی مزخرفاتی ببافی گوش میدم. خانم ها آقایان و اعضای محترم انجمن فرهنگی بانوان، بسیار مفتخرم از اینکه امروز و در این لحظه رو در روی شما بایستم و مختصری درباره اهداف این انجمن تازه تأسیس با شما صحبت کنم. لازم است همین ابتدای امر به عنوان نماینده بانوان محترم این انجمن بر این مهم تاکید کنم که هدف ما تفکیک و تفرقه میان زنان و مردان نیست. ای کاش در جهانی بودیم که در آن میشد برای حمایت از انسان نامی از زن یا مرد به میان نیاورد و روی مرزها چشم بست. اما باور اعضا بر این است که تا زمانی که نیمی کارآمد و توانا از جمعیت ایران که همانا بانوان هستند در سایه پیشفرضها، جهل و تعصبات فرهنگی یا نادیده گرفته شده و یا گاهی مورد تعرض و تعدی روحی و جسمی قرار میگیرند، لزوم چنین انجمنهایی به شدت احساس می شود. اجازه دهید سخن را به درازا نکشم و همینجا برخی از اهداف انجمن را بازگو کنم. هدف انجمن پیش از هر چیز بی تردید اشاعه فرهنگی است که در آن زنان و مردان دوشادوش یکدیگر سرزمینشان را بسازند، که لازمه آن شناسایی عوامل بازدارنده زنان از این مهم و ایستادن برابر ظلم علیه آنهاست. هدف دیگر انجمن کمک به کودکان بی سرپرست و یا تنگ دست است.
ما زنانی که خداوند موهبت مادری را بهمان عطا کرده آرزو داریم هیچ مادری شب را از اندوه گرسنگی فرزند و یا از وحشت بیماری او و عدم استطاعتش در درمان او بیخواب به صبح نرساند. امیدواریم روزی نباشد که غم فقر، بار محرومیت از خانواده و بار تنهایی را بر شانه‌های لرزان و کوچک کودکی سنگین‌تر کند. برای وصول به این اهداف از شما خیرین محترم تقاضای یاری داریم و از شما می‌خواهیم که فارغ از جنسیت برای سرنگونی تبعیض و فقر کمکمان کنید. خانم‌ها آقایان سپاسگزارم. بسیار عالی بود، خیلی خوب بود. خانم آقایان، من زیاد مصدق اوقاتتون نمیشم. سخنرانی بسیار بسیار تاثیرگذار و زیبایی بود که توسط سرکار خانم دکتر شهرزاد سعادت ایراد شد. جدا که من تحت تاثیر قرار گرفتم. احساس ایشون رو درک میکنم و باش موافقم در مورد بچه‌های بی سرپرست و به خصوص بچه‌هایی که از نعمت حضور مادر بالای سرشون محروم هستن. به همین دلیل میخوام اینجا اعلام کنم که اولین چراغ رو من روشن میکنم. منتها چراغی که من روشن میکنم 40 چراغه و نیازی به چراغای دیگه نیست. با کمال افتخار حاضرم تمام مخارج 1 سال آینده این انجمن رو درباره بچه‌های بی سرپرست و یتیم به عهده بگیرم. البته اگر بخت مساعد باشه و یار، این کمک ها میتونه تا ابد ادامه داشته باشه. ضمن تشکر از پیشنهاد سخاوتمندانه و خیرخواهانه این آقای محترم، دعوت میکنم از سخنران بعدی پشت تریبون بیان سرکار خانم شمس‌الملوک عبادی. عموی مرحوم من بزرگ آقای دیوان سالار مرد بزرگی بود. خانم عبادی اجازه مرخصی میفرمایید من یه مقدار عجله دارم. بله عزیزم، خواهش میکنم. پس من تماس میگیرم و خدمتتون جلسه آینده رو اعلام میکنم. حتما. روز خوش عزیزم. فقط کتاب میخونن و حرف میزنن ولی چیزی که ما لازم فرهاد من وقتی متوجه شدم شخص جان برسه این هست کجا؟ حالا می آقای دیوان سالار، آقای دیوان سالار یه لحظه تشریف بیارید لطفا. به هر حال امیدوارم در ادامه این راه شما منو همراهی کنید. کوچیک. بله آقا. خوشحال شدم. فرمایش. نمایش خوبی بود ولی کور خوندی. خواهیم دید. بنویس. بله سلام عرض میکنم خانم. نه خیر، ایشون کسالت دارن خوابیدن. خیر بیدار شدن عرض میکنم خدمتشون. خداحافظ شما. حالا دیگه کارت به جایی رسیده دور از چشم من داری به مردم دروغ میگی؟ شرمنده خانم، به خدا دلم راضی نیست، اما آقا شاپور دستور دادن. اگه آقا شاپور آقای این خونه است منم خانوم این خونم. شرمنده بیادبیه، اما من مواجب بگیری ایشون هستم. بدبخت گدا، وقتی گفتم از این خونه بندازنت بیرون بری همون بیغوله‌ای که بودی، اون وقت میفهمی مواجب بگیره کی هستی. سلام خانم. سلام. خانم جان وقتش قرصاتونو بخورین. بفرمین تو اتاقتون. من قرص نمیخورم. شرمنده‌تونم خانم، اما دستور آقاست. بفرمید خانم. برو کنار.
بلخیس خانم شما هم کنید دارم میرم دستم تا کجای روزگار بندگی بخوام قبلسی در بیارم تو رو خدا بهم رحم کنید بذارین اینجا بمونم اصلا هرچی شما بگید اصلا بچه‌م هم سخت میکنم هر جا هر طور که شما بگین تازه فهمیدم آقا قباد برادرزاده شما نیست خونش از خونه رعیت نه بزرگزاده نصرت زاده است نه از پشت داداش شما آقا قهرمان دیوان سالار باور نمیکنه فکر میکنه برای نجات خودت داری میگی فایده نداره بدتر جریش میکنی میندازیش رو دنده قوز بدبخت بیچاره اینه توفار چای میندازن ته چای مسترا هرچی بگی خرابترش میکنی خفه خون بگیری بهتره خفه خون بگیرم که برگردم همون جهنمی که بودم با یه بچه بی پدر رو دستم مادر و خواهرام چی میشن مادر و خواهرام برمیگردن همون جهنم دره‌ای که بودن بفرمایید خانم. این چی کوفتیه؟ این همون قرصیه که اون خانم دکتری که اومده بود براتون تجویز کرده. گفتن هم دردتون رو تخفیف میده هم کمک میکنه راحت تر بخوابین. خانم جان یکم بریم بخوابین حالتون بهتر میشه. با نبری ندارین خانم؟ نه برو به کارت برس. با اجازه. سریا خانم به جون بچه ها منم راضی به این کارا نیستم ولی اگر جناب شاپورخان بفهمن و دودمان منو به باد میدن. اتفاقا منم الان میخواستم با آقای شاپورخان حرف بزنم. خب اجازه بدید من همین الان شماره‌شونو میگیرم. بفرمایید. سلام آقا ببخشید وقتتون رو میگیرم خانم میخوام با شما صحبت کنه گوشی خدمتتون باشه. الو شاپور ببین میخواستم یه موضوع مهمی رو بهت بگم درباره اون روز صبح زود که رفته بودم بیرون. آخه الان نمیتونم بگم این نوکری چش سفیدت عین مالک دوزخ وایساده بالا سرم. خب من هرچی بهش میگم گوش نمیده. تو خودت بیا بهش بگو بره گمشه. بیا آقا میخواد با تو حرف بزنه. هم بفرمایید آقا. چشم اطاعت میکنم. عفو بفرمایید خانم بنده بی تقصیرم. بله بلقیس جان. سلام سریا جان اصلا معلوم است تو کجا هستی این روزا؟ وای خبر نداری بلقیس این مرتیکه هیولا اسیرم کرده اسیر نمیذاره جایی برم نمیذاره به کسی تلفن کنم 4 تا نوکر کلفتم عین زندانبان گذاشته بالا سرم شک کرده چند روز پیش صبح زود تنهایی کجا رفتم میترسم اگه بفهمه صاف بذاره کف دست برادرزادت قباد یا بره یه بلایی سر شیرین بیاره اگرم بهش نگم که بلقیس این بالاخره منو میکشه میدونم منو میکشه. چی داری میگی؟ تو چرا زودتر منو خبر نکردی؟ تو قرنطینم میترسم یه روز انقدر به زور بهم قرص و دوا بده که قفل دهنمو بشکنه و بخواد راستشو بشنوه. گوش کن اگه تو بتونی یه مدرک درست درمون به من بدی که نشون بده تو کار افیون شوهری خدا شاهد سریا هم تو خلاص میشی همین برادرزاده ابله من هم شیرین جاش امن میمونه. عکسی دست خطی نوشته ای امضایی. الو شاپور جان تو گوش بده
قربونت برم، بذار من حرفمو بزنم. چیه تو وایسادی اینجا به حرفای زن و شوهری گوش میدی؟ شاپور این دوباره اومده وایساده. نه خانم، من فقط اومدم اینم چیزی لازم ندارین. وایزتون گوش کن بلقیس جون، هر جور شده تو باید منو از این جهنم دره نجات بدی. فردا اگه میتونی صبح زود آفتاب زده نزده ساعت 5:05 پشت دیوار شرقی عمارت ما. من اگه سند و مدرکی هم گیر آوردم برات میارم. البته قول نمیدم چیزی پیدا کنم. تو باید منو فراری بدی قبل از اینکه مردی که دیوونه منو بکشه. خیلی خوب باشه شاپور جان، امشب همدیگه رو میبینیم حرف میزنیم دیگه. من الان خیلی خستم، سرم داره میترکه، میخوام برم بخوابم. آره باشه، همدیگه رو میبینیم. خداحافظ. ثریا، سلام. میدونم قرار بود دیگه هیچ وقت تماسی نباشه با شما. منم چنین قصدی نداشتم اگه واقعا لازم نبود. اما این خیلی مهمه. پای جون ثریا در میونه. فردا صبح علت طلوع پشت دیوار شرقی عمارت شاپور بهبودی باشه. من برای شما اهمیتی ندارم، ثریا اهمیتی نداره، شیرین که داره. این زن جونشو به خاطر شیرین به خطر انداخته. گوش کنین هاشم خان، ببینین اگه ما نخوایم ثریا رو نجات بدیم جون خیلی به خطر میفته. جدا از من و شیرین و ثریا خود شما هم الان دیگه بیش از این نمیتونم بگم. حرفای دیگه هم هست که الان نمیتونم بگم. من یه چیزایی حس کردم که مطمئنم اشتباه نیست. رازهای مگویی درباره وقایع اخیر این عمارت ناز. نه باشه فردا صبح. من به حرمت عشقی که با هم شناختیم قسم میخورم این آخرین باریه که منو میبینید. قسم میخورم. جناب صدق نوری، گلایه بنده از جناب عالی که تا فلک الافلاک بالا میره. خصوصا در فقره برادرزادم شیرین تصور نمی کردم در جریان امورش نباشی. اینکه شما به بنده اطمینان دارید البته باعث افتخاره، ولی دلیل گلایتون رو متوجه نمیشم. شما خیلی ساده گذشتین از خیلی چیزا. اگه وکیل دیوان سالار باقی مونده بودین برادرزاده بی فکر من نمیتونست به این راحتی متارکه کنه با همسرش. شما روی یک عمر محبت برادر من نسبت به خودتون خاک پاشیدین. اینطور نیست سرکار خانم. اگه شما اجازه بدید نمیخوام توضیح بدین. اگه اینجام صرفاً جهت طرح موضوعیه که فقط و فقط میتونم با شما در میون بذارم. خصوصاً پی این که در نوبه قبل عنوان کردین برادرم قصد داشته یه تغییراتی در وصیت‌نامش بده. بسیار خوب، بفرمایید بشینید راجبش صحبت کنیم. البته دلیل و مدرک و سند روشنی ندارم، اما به شدت احساس میکنم کاسه هاست زیر نیم کاسه. نمیدونم گفتنش صلاح هست یا نه. من حتی شک دارم بزرگ آقا به مرگ طبیعی مرده باشه. البته اعتراف میکنم این تخم بدگمانی رو
دور قبل دیدارمون شما در ذهن من کاشتی. چه فرمایشی خانم. من در ملاقات قبلم خدمتتون عرض کردم که منظوری ندارم. حالا به کی مشکوک هستید؟ من بیشتر به نصرت مشکوکم. اون تسلطش به قباد، اون پیچ و واپچ پنهانش با کلفتا و نوکرا، بالاخص با این دختری بی اصل و نسب اکرم بوربوران. اما شما هیچ سند و مدرکی ندارید سرکار خانم. فعلا سند و مدرکی ندارم، اما دیوان سالارا کابوس لغو نمیچینن. اقتضای خون دیوان سالارینه روشن بینی. وقتی ما حدسی میزنیم محال ممکنه اشتباه باشه. خون مرحوم برادرم چند وقتیه میجوشه از زمین که چیزی به من بگه. من احساس میکنم بزرگ آقا میخواد ما چیزی رو بفهمیم و وقتی یک دیوان سالار چیزی رو حس میکنه یا میدونه یا باور داره، ارزش اون رو داره که برای اثباتش خون بریزی. ما این لحن شما عجیب منو یاد روزهای آخر بزرگ‌ها انداخت. البته نمیخوام نگرانتون کنم، ولی تا روشن شدن قطعی این موضوع خواهش میکنم یه ذره مراقب خودتون باشید. اکرم بابا، اکرم خودتی بابا. چی؟ داری میکنی اینجا؟ مگه نمیبینی؟ دارم گدایی میکنم. چی کار میکنی بابا؟ تو رو خدا نکن بابا. کجا بهتر از دم بیمارستان؟ اینجا آدم خیراتشون میگیره بابا. به خدا شدم در به در بی خونه بابا. شبا تو آشغالا میخوابی؟ به خودت چی شد که افتادی به در بدری؟ پول ماهیانه اون افریت جادو رو از کجا میجوریدم؟ دخترم بیاد دستمون بگی منو ببر پیش ننه آبجیات. به خدا خرابم بابا، خرابم بابا. ننه آبجیم تو براش مردی، واسه منم مردی. نگو بابا، تو دختر منی، از خون منی، از پشت منی بابا. رحم داشته باش آخه. چطور وقت سیاه زمستون با یه تا پیرهن و یه جفت دمپای پلاستیکی میفرستادیم دنبال لوله تریاک؟ دخترت نبودم. با کمربند میافتادی به جنون، دخترت نبودم. اصلا من هیچی. چطور وقتی آبجی شیر خورم و تو نشگی از بالا سرت پرد کردی با اینو چلاقش کرده ما برات مهم نبودیم؟ حالا خورشیدت از مغرب طلوع کرده؟ بابا تو بزرگی کن، تو گذشت کن. گذشته ها گذشته بابا. گذشته ها نمیگذره. همیشه یه دیگه از گذشته میکنه به جون آدم میچسبه، آدم رو ول نمیکنه. من هر کثافت کاری کردم و دارم میکنم همش مسببش تویی. تنها بزرگی که در حقت میتونم بکنم اینه، اونم صدقه سری خودم و ننم و آبجیام. نه شرط داره. چی بابا؟ که دیگه طرف من و آبجیام و ننم پیدات نشه. باشه قول میدم بابا، هرچی تو بگی چشم. بابا من درست شدم، عوض شدم، درست‌ترم میشم. تو چشام نگاه کن، من اون گویی نیستم که بودم بابا. به خدا دارم میمیرم، تمام جونم درد داره بابا. دارم یاسین میخونم من. بابا غلط کردم، ببخشید. قول میدم برم، پولو بده، قول میدم. بابا برای چی اومدی آقا بیمارستان؟ نگفتی؟ اگه مریضی به بابات بگو بذار کمکت کنم بابا. تو پدر من نیستی. تو تنها هنر اینه که من آبجام پس انداختی. تو اگه پدر من بودی من الان داشتم خانومی میکردم، نه برای سنار سیشه‌ای برم کلفتی خونه مردم بکنم و 1000 تا حرف بشنوم. تو اگه پدر من بودی توی شهر سگسار ما رو ول نمیکردی هر بلایی سر اون بیاد. من آبجیامو. تو اگه پدر من بودی من نبودم که الان هستم که شدم. تو اگه پدر من بودی. بابا نرو اکرم بابا. آره یه پول سیاه آقا کمک کن. ببخشید خانم، اسمت بوربوران اتاقشون کدومه؟ اجازه بفرمایید.
تشریف ببرین اتاق یک. ممنون. سلام. سلام کجایی یا ننه؟ قربونت برم. چشم من به این در سفید شد ننه. قربونت برم ننه. کی از اتاق اول آورده؟ همین صبحی. دکتر چی گفت؟ چی گفت؟ پاش دیگه خوب شده، بچم نمیلنگه. گفت دیگه از این به بعد عین بچه آدم را میره. برم من. دختر شیرینی دست درد نکنه ننه، زحمت کشید. اولیش برای اسمت خانم. دست شما درد نکنه. ننه بیا. شیرین کام باشی. آبجی اکرم. نه من نمیخورم، خودتون میخوری. بیا بخوری. آبجیم قراره بشه قرقی. اینم پول مریض خونه. یه سری لباسم برای بچه ها آوردم. دست در نکنه ننه. الهی که خدا هزار بهت ببخشه. الهی که سفید بخشین. دخترا ور پریده ها، زشته اینجا بده. بذارین خونه. ولشون کن. قربونت برم ننه، بده. الهی که فدات شم مادر. الهی که نون قلب مهربونه تو بخور. ننه شما هم کم کم جمع کنین، برین خونه رو ترتمیز کنین. خسیسی نکنی. گوشت ماهیچه براش بخر. آب قلم باید بخوره، قوت بگیره. دیزی سلطانی تا یه هفته هر روز دیزی سلطانی درست کنین. آخ جون، دیزی سلطانی اونم یه هفته. دست درد نکنه آبجی. فقط موندم امشبو چی کار کنم. ننه تو که سر کاری، منم با این 2 ور پریده آتیش پاره باید بالا سرشون باشم که پیش اسمت بمونه. خودم پیشش میمونم. مرخصی گرفتم، چشم ازش بر نمیدارم. الهی که خیر ببینی، الهی خدا عمرت بده. یعنی میشه یه روز من عروسی و سفید بختی تو این دخترها رو ببینم؟ اگه بختیارم باشه با یه جهیزیه پر و پیمون میفرستمشون خونه بخت. چته ننه؟ چرا اینقدر لاغر شدی؟ رنگت پریده، لب و لوچت چرا ورم کرده؟ قربونت برم تو اون خونه اذیتت میکنه. نه این چه حرفیه که میزنی؟ خیلی هم حالم خوبه، خیلی هم سالمم. شما همه چیزو گنده میکنی. دخترا اون شعر چی بود که برای ننه میخوندین دفعه پیش که اومده بودم؟ جمجمک برگ خزون، مادرم زینب خاتون، ابروهاش مثل کمون، از شبح سیاه‌تره. چه خبره خانم؟ اینجا بیمارستانه، اتاق عقد که نیست. بله ببخشید، شرمنده، حق شماست. آرومتر. خوب شد. همینو میخواستیم. ننه میان از بیمارستان میندازنمون بیرون، پرتمون میکنن. غلط کردن، مگه من مردم؟ دلکم رو میبره، حاجستم و واجستم، تو وقتی میرسن از یه معلمی رفت به یه روستا که اونجا یه کلاهبرداری ادعای سواد میکرد. معلمه میخواست رسواش کنه. کلاهبرداره گفت اشکال نداره، هر دومون بنویسیم مار، مردم خودشون قضاوت کنن. معلم کلمه مار رو نوشت، کلاهبردار عکس مار رو کشید. مردم سواد نداشتن، دومی رو باور کردن. معلم رو از ده انداختن بیرون. باری کله به این مردم. ولی همه آدم ها اینطوری نیستن فرهاد. یکی مثل خواهر من حسرت زندگی من و تو رو میخوره. حسرت مردی رو داره که فهم تو رو داشته باشه، بشه 2 کلمه باهاش درد دل کرد. همه آدم ها فراموشکارن. زخم زبونای آدمایی مثل همیرا، اون زمان جلون دادن بزرگاها هنوز یادمون نرفته. شهرزاد جان، اگه دل و دماغ نداری میخوای نری؟ میخوای بذاریم یه وقت دیگه؟ نه اتفاقا زمان خوبیه. ذهنمو یه مقدار از اون مواجهه آزاردهنده پرت میکنه. فرهاد جانم، خوشحالم امروز کنارم بودی تو مراسم.
هوشنگ پیش مرگ شما بشه. منم دلم تنگ شده برای شما. امشب که نمیدونم میشه یا نه، چون این پست مدیریت که تو شهربانی بهم دادن خیلی روسمو کشیده. آره بد جوری ماساژ لازمم خانم. بفهمید مهمونه میخوای با جناب جان؟ گوشی به با جناب ادیب و شاعر چه عجب این طرفا قربان. قدم سر چشم ما گذاشتیم، منور کردین کلبه ما. الو جناب سرهنگ، میام خدمتتون، حضوری میام عرض میکنم خدمتتون. بله خدمت میرسم. خواهش میکنم. خداحافظ. خواهش میکنم. بفهم خواهش میکنم. من در خدمتم. اتفاق بعدی که پیش اومد نکرده بفرمایید. نه والا شهرزاد یه مقدار نگران زندگی خواهرشه، یعنی در واقع دلنگران هر دوی شماست. بنده اومدم میدونی که گفتن این قدم حرفه برای من خیلی سخته، نمیدونم چجوری بگم که هم بر فضولی نشه آقا باشن. نه خواهش میکنم راحت باشید. فقط دلنگران چی؟ احساس میکنه شما یه مقدار سرد شدید تو زندگی، هم شما هم همیرا خانم. بنده به رسم فامیلی خدمت رسیدم که اگه بتونم کمکی کرده باشم. به هر حال با جناقیم دیگه. خب راستش این که شما میخواید به بنده کمک کنید بر من افتخار خیلی بزرگیه، ولی خب یه اتفاقاتی افتاده دیگه، سرماش به زندگی ما هم زده دیگه. بله آقا قباد با شما و شهرزاد خانم مرافعه داشتن، منتها دودش تو چشم ما رفته. آقا از وقتی که این رستوران مرحوم آقا جمشیدو از خانواده گرفتن، خدا رحمتشون کنه، آقا دخل و خرج این خونه دیگه با هم نمیخونه. این آب بارکه اینجا هم که به قول شاعر کجا دهد کفاف مستی ما. در نتیجه بنده مجبورم ساعتای بیشتری تو اداره باشم، بیشتر اضافه کاری کنم، کمتر میتونم برم خونه. بله وقتی هم که ساعتای کمتری با خانواده باشید خب سردی پیش میاد دیگه، طبیعیه. به اصطلاح چی میگن که مسائل زیر سقفیه اینا. بله اصلا دعوای زن و شوهر نمک زندگی نباشه نمیشه. بله از قدیم هم گفتن زن و شوهر دعوا کنن ابلهان نمیدونم چی. بله حالا شما خودتونم تازه ازدواج کردید، هنوز داغید، یه مدت بگذره شما هم سرد میشید. میگید نه این خط این نشون. این ماجرای کوزه رو شنیدید که حتما میگن روش عسل زیرش بیادبی حال بماند. بله گفتن نداره. بفرمایید. ممنون آقا. امین نیست قربان. بفرمایید. بفرمایید خوش بکنم. ماجرای اختلافات زن و شوهری برای بنده مطلب غریبی نیست. تو زندگی پدر مادر خودم هم کم از این قسم بگو مگوها نداشتیم، اما همیشه یه چیزی بینشون بوده و هست که نمیذاره کار به جای باریک بکشه آقا حسین. و هم علاقمندن، همدیگر رو دوست دارن. امیدوارم شما و همیرا خانم هم همینطور باشه. اینکه میفرمایید به قول شما شاعران نکته بسیار قابل تحملیه. بله آقا دهن نیفته چایتون، بفرمایید میل کنید. آقا هاشم چطوره؟ خانواده خوبن؟ خوبن الحمدلله. مادر محترم خب چطور بود؟ به نتیجه رسیدی؟ گویا چندان مایل نیست کسی تو زندگی زناشویش دخالت کنه. واقعا احساسش در مورد من که اینجوری بود. نمیدونم، شاید گذر زمان به حل این مشکل کمک کنه. ببخشید زحمتت دادم. چه زحمتی، خودم خواستم پا پیش بذاریم. خب بگو ببینم کجا بریم؟ اگه دیرت نمیشه یه سر بریم خونه خانم جون. همیرا امروز اسباب کشیدش، میترسم دست تنها باشه. تاش امر شماست شهرزاد خانم. نکن مادر، بیا کنار، نرو جلو دست و پایونم.
ساسا چی کار داری میکنی؟ آقا بیا این دوتا رو بردا ببر اینجا نشکنی. اینو خیلی مواظب باشه. بیبری بذار همونجا رو کرد. ساسا چی کار داری میکنی؟ بیا این بر ببینم. سلام پروین خانم. سلام آقا فرما. چقدر اسباب و اساسیه داره این خواهر من. بله حاضر نصفش تو خونه مونده توی اتاق داره کردم. خودش بود. خودش با سیمین داره اساس جابجا من میرم بالا سر کارگر چیزی رو خراب نکنم. دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. ساسان عمو رو اذیت نکنی ها. سلام علیکم. خیر باشید. خدا کنه این راهی که به عقد ناقص من رسیده افاقی کنه یه گره‌ای از کار خواهرت باز کنی. چرا عقد ناقص خانم جون؟ دور از جونتون. شما عقل کلی. فرهادم صحبت کرد با آقا هوشنگ. دستش درد نکنه. نتیجهش چی شد؟ چی بگم؟ حل میشه ان شاءالله. یه حرفی نزد. چی گفته بالاخره؟ والا گفته مسئله خصوصی من و همیراست خودمون با هم رفع و رجوع میکنیم. سلام علیکم. باشه میتر. تو برو توی چای بخور. من میام. نمیای شما؟ خدا رحمتت کنه آقا جمشید. باش به حالت که رفتی این روزا رو ندیدی. شب بخیر آقا. خانم کجان؟ تو اتاق غذاخوری آقا. به به، شب نشینی تک نفره؟ نه خیر، شب نشینی 2 نفره. خب اون نفر دوم کیه که انقدر آدم خوشبختیه؟ نمیتونه جناب شاپور بهبودی باشه؟ چرا ولی احتمالش کمه، یعنی تقریبا محاله. فقط محاله که محاله. شاپور جان. شاپور جان؟ بیا بشین. خب حالا با چه پنبه‌ای میخوای سر ما رو ببری؟ چی داری میگی شاپور؟ بعد از دعوای چند روز پیشمون من نشستم خیلی فکر کردم. شاید حق با تو بوده که به این قسم از من رنجیدی. توی همه این سالا هم شاید خب گاهی وقتا حق با تو بوده باشه، ولی هیچ کدوم از اینا دلیل بر این نمیشه که حق داشته باشی دست رو مادر بچه‌هات بلند کنی. و فکر نمی کنم هیچ کدوم از اینا هم دلیل بشه که پدر بچه ها ندونه که اون روز صبح به اون زودی تک و تنها کجا رفتی. و میدونی که تا ندونی من توی این قفس طلایی زندانی باقی میمونم. باشه، امشب بهت میگم من اون روز کجا بودم. اصلا هرچی بخوای بدونی بهت میگم. میدونی من فکر میکنم که زندگی مشترک ما با همه مشکلاتش خب به خاطر بچه هامونم که شده ارزش اینو داره که برای حفظش سعی کنیم. صبر کن، چطور میشه که یه زنی که اینقدر نادم و پشیمونه و یه همچین ضیافتی را میندازه تلفن رو شوهرش قطع کنه؟ نه من قطع نکردم. قطع کردی؟ قطع شد شاپور. قطع کردیم. تو فکر میکنی من خرم نمیفهمم که این تیارتا برای اینه که سر من شیره بماری؟ من که میدونم تو همه چی به من میگی و میدونی که من سنگ رو به حرف میارم.
میارم. چه برسه ببخشید عزیزم. پاکو بشینیم غذامونو بخوریم باشه. تو چرا این کار منو مجبور میکنی که صورت قشنگی تو به این روز بدم؟ چرا ببین دیگه تلفن رو من قطع نکن باشه. قول میدی؟ بسیار خوب. بشین شاممونو بخور. بخوریم دیگه نه؟ به سلامتی 20 سال زندگی مشترک با تمام تلخی ها و تندی هاش. چشم بادومی، قلم در خاتون، گیس کلاف دود، صورت مهتابی. خبر داری چقدر دلم برات تنگ شده؟ قاتلم نصرت، سر قاتلمو میخوام. عزای دلتنگی کیو گرفتی نصرت؟ هیچ کس. آره تو گفتی و من باورم شد. میفهم حال تو. میدونم دلتنگی یعنی چی. داشتم به قضیه شیرین فکر میکردم. باکت نباشه. پسر الدنگو که گرفتن احتمال 2 تا چک بخوره جای شیرین رو لو میده. چند وقتی که اونم میگیرنش. و همین سادگی هم نیست. با غور نیومده. سگ جون لاک کرده. به من چه اصلا؟ شیرین رو کجای دلم بذارم این وسط؟ بگون چی میشه؟ سرکلش که پیدا شد عمه که حسابی هواشو داره. حق و حقوقش از حلقوم ما میکشه بیرون میذاره کف دستش. اونم میره رد زندگیش. فکر نمی کنم برای همه بلقیستم به همین راحتی ها باشه که حقشو میگیره میره پی زندگی. چی میخوای بگی؟ ببینم تو به عنوان برادرزاده و داماد بزرگ آقا تیغت بیشتر میبره یا خواهر و دختر بزرگ آقا؟ اگر بلقیس و شیرین با هم دست به یکی کنن بعدش هم داستان بشن با هاشم و فرهاد دوره بیفتن تو خاندان دیوان سالار که چه و چه و که و که اون وقت کنترل اوضاع بدجوری از دستمون در میره. تا حالا توی ولایت گل و بلبل خیلی نبوده که همیشه یه عده‌ای با عده‌ای دیگه دست به یکی میکنن تا یکی کله پا کنن. بس دیگه نصرت، بس دیگه. مدام این بوف کور هی زیر گوشم هو ناله میکنه. تو این شرایط من یکی رو میخوام این کوه کنارم وایسه بهم دل و جرأت بده، نه کاری کنه که از ترس شلوارمو خیس کنم. قبات میترسم شیرین تو عالم بیهوشی چیزایی شنیده باشه. اون روز به جز من و تو و شیرین کی تو اتاق بود؟ اونم که بیهوشه گوشه افتاده بود. چی رو شنیده؟ به فرض که بشنوه. حرف یه قاتل فراری دیوونه واسه کدوم محکمه سندیت داره؟
امشب سرد هوا باشه بیا تو نچای یخ. قابات شاپور بهبودی به مراد دلش رسید نه؟ که چی؟ خوشتنش چیو؟ یعنی تو از هیچی خبر نداری؟ اصول دی میپرسی؟ من از کجا باید بدونم؟ اگه شاپور بهبودی ازت نخواسته بود که این زن شهراتو تحویلش بدی؟ اگه میدونستم کجاست که حتما تحویلش میدادم. حرف خودت دیگه. یادت که هست مصلحت خاندان دیوان سالار عجله بر هر چیز دیگه است، حتی اگه پای دل وسط باشه. حتی اگه پای دل وسط باشه. کجایی ببینی پسرت قباد داره چی جونه فری میشه؟ چشمتون نرفته، نه رفتارش نه کردارش، هیچ. تو به کی رفتی پسر؟ چه شبا پنجره رو بستم تا عطر یادت نره از خونه من، چه شبا که یادتو بارون شد تا سرازیر شه از نگونه من، چه شبا که با خودم جنگیدم بلکه سرنوشتم و عوض کنم، عشق با من متولد شده بود نمیشد سرشتم و عوض کنم، کاش مهرت به دلم نمی نشست تا که مبتلای پاییز نشم، عشق من ندیده بودمت تا با
تنهایی گلاویز نشم. کاش ای کاش کنارم بودی تا ببینی که چقدر دلتنگم، تا ببینی که دارم به خاطرت با گذشته خودم می جنگم. حتی تو تلخترین لحظه ها هیچکی اندازه تو شیرین نیست. حتی تو شادترین لحظه ها هیچکی اندازه من غمگین نیست. بغض مثل رود راهی میشه و توی دریای گلو میریزه. بین ما سنگترین دیواره، اما عاقبت فرو میریزه. کاش مهرت به دلم نمی نشست تا که مبتلای پاییز نشم. عشق من کاش ندیده بودمت تا تنهایی گلاویز نشم. کاش ای کاش کنارم بودی تا ببینی که چقدر دلتنگم، تا ببینی که دارم به خاطرت با گذشته خودم می جنگم.